اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. اگر د یاد شما باشد زنی محترم، ما تقریبا 1-2 ماه پیش که ناجور نبودم و ویدیو را اپلود کرده من سوشل میدیا و من فیسبوک و من چینل و یوتیوب درباره خریدوی جایداد مطالبی بیان کرده بودم که د منی کویتا پراپرتی مافیا و لند مافیا چی د بروری بگر، چی د علمدار رود بگر، چی د مریاباد بگر، چی د دیگه جاها بگر زمین ها را و اولیا را قیمتایشی د آسمان برده که واقعا یک غریب فرد و یک غریب انسان دیگه اولی خریدو بس نیه. تازه از اول به ما ایرم گفتم که مسائل بسیار زیاد است، خصوصا مو چند اهم مسئله که داره، یک مسئله آب است، مسئله گیس است و مسئله بجلیه. این سه چیز را طرفشی باید سربراهان توجه بیده، MPs باید توجه بیده. از اینکه سڑکار دوباره یک MPA باید جور کنه و دیگه MPA باید اور خراب کنه و از دل خو اور دوباره جور کنه و تف تایل که است بیزنس سڑکاره چندانی یو قدر مهم نیست. یا یک ترانسفورمر تا بیزنس و ترانسفورمر چی کنه انسان که از اصل ابتدا و زمینیزو ترانسفورمرش ترانسفر نشنه بجلی ده خانه های زمون ایمو ترانسفورمر چی کنی؟ الان که مو علمدار رود در هزارہ ٹاون بروری مو مردم بیل را هم مو میدی، مو بیل گیس را سری وقت میدی و بیل بجلی را سری وقت میدی، بیل آب را سری وقت میدی. لذا بنیادی مسئله آب است واقعا. اگر مسئله آب حل نشد دیگه مو دیگه فضول است که دمنی کویتا و دلمنی علمدار رود منی مریاباد مو اولی که است خریده بوری و اولیا را 3 منزله 4 منزله جور کنی و قیمتایش رون 4 کروڑ 5 کروڑ که است بیلی. ما گفته بودیم که باید مردم بوره طرف کراچی بوره، طرف گلگت بوره، طرف بلدستان بوره که علامه راحت حسین خیال میکرد زو گفتگو کنه که طرفای بلدستان از مردم را جای بیده و آسته مون جاگا آباد چونی. بسیار از لحاظ سیاسی مسائل، از لحاظ آو، از لحاظ دیگه مسائل اونجی مومیتنی زندگی کست کنی کدی شیانی بلدستان. لذا مسئله آو د کویتا کی درو آو کم شده رایی است. یک وجه دیگه که تعصب و تنگ نظری است. دو سیمنه ای که ظلم مشد. مو 5-6 تیویل دمنی پایکو که اولین حقی از خودی از مو است. اونا طرف پانی تقسیم، طرف ببخش طرف کنت مورا و او طرف کنت و آرمی و نارمی گرا ایچ آو دزو منطقه که است مسئله نموشه. و امیتر تازه مو که از سید آباد اگر بیگر برمی سید آباد بیگر دیگه برمهار بیگر کلان پیفار افته طرف سریاب رود و طرف بازار آو میده. از برای خدا مو خود مو آو نداره و مو موری بازار آو میدی، باید اون جاگه که است بورینگ شونه. لذا این کو که است یک از فایده های شمی بوده که آو اینجی استاک شده، آو اینجی ذخیره شده و برای چند 100 سال کم سے کم 100 سال آو مدره. لیکن متاسفانه ای آو صحیح تقسیم نموشه، ای آو صحیح منصفانه تقسیم نموشه و مور طرف دیگه اقوام رو نمیگی که آو نده. خب اول پریاریتی از خود از موست که مور مردم از مو آو داشته باشه و از این مشکل که است خود بور کنه. دویم مسئله بجلی است که واقعا بجلی روز بروز مشکلات زیاد شده رਹੀه. ما در نظر از ما باید اکسپرتس باید سولر انرژی رو درباره‌اش گفتگو کنه و از طریق سولر انرژی درباره چتها سولر انرژی زده شونه. UPS بسیار خوب صحیح UPS ها باید خانه خودتا مسئله بجلی که است تقریبا حل شونه. در بروری تقریبا خوب بجلی اجنیه 4 گنٹه گرم است و بسیار ولتیج کم است. لذا در بروری سولر انرژی که گرمی میگه زیاد است او تا سیستم جوړ شنه که سولر انرژی استفاده شونه. واقعا او پیسایی که در سی خرج میشه، او پیسایی که در موبایل ها و آیفون و سامسونگ و غیره کلان رقمها خرج میشه. اونها را اگر یک دفعه مردم طرفش توجه بیده، از بارم که پیسه مایه برای سولر انرژی اگر توجه بیده، مسئله بجلی تقریبا تا یک حدی حل میشه. برای وابده دیگه دیپند نموشه. واقعا اینها بسیار متعصب رویه اختیار کرده که دیزمو دیگه از اول بخو مردم خواست سه احتجاجم نمونن. سربراهانم که دغمش نیسته، نه فقط سربراهانی که MPs باشه یا وزیر باشه، نه دیگه سربراهان خودی سرچنده ها هم دغمش نیه. لذا از بار که پیسه مایه درباره سولر انرژی نه پیسه خود خرج کنه، اینوست کنه و این مسئله زید نظر از ما مسئله خود حل کنه. ما رو قسم نگفته سولر انرژی ما دوباره حل کرد. استرالیا گرفته بودم بسیار دیدم اونجی این سیستم شروع شده. ایران ناله این سیستم درو شروع میشه و شروع شده با جایی که سولر انرژی استفاده مونه.
یا امر گو کس خدا نخواسته نگفته که ما امر گو پرسنتیج بیده، نه ما هیچ خبر ندارم در کویتا گو کس داره نداره واس کده نکده دکان. لذا به هر حال شما از چیز که استفاده میتونید. فقط یک رشته دارای ما کار را کده بودن و اونها قرارونه حتی دخانی خیسی هم داغمونه نه بیل میدن نه گو مسئله دیگه داره بجلیش هم که است. مسئله گیس هم باید سربراهان باید طرفش توجه بیده. واقعا مسئله گیس بسیار بنیادی چیز است، خصوصا در یخیا که طرفش باید توجه بیده. بازم اگر گیس را مو مسئله شی اگر رمی سولر انرژی اگر موسیقی بیتنی بریز خود خو یک منیجمنت شی با پروگرام داشته باشی میتونی در یخیا حتی مو چون که بیل بجلی خو نیست دیگه از امزی مویتر و غیره داغ کنی و از او یخی خود را بچاو کنی. امیدوارم که مسائل را که در خدمت شما گفتم شما طرفش توجه میدین و الحمدلله یک ویدیویی که جور کرده بودم شروع ما زیاد میرفت در کراچی مردم در اولی خریداریه. بس البته دعامونم که اونجم شما یگو مافیا نه اولیا را زیاد ارزان خرده باز دوباره در گیران سودا نکنه. قومداری کنین من حیث القوم، کارهای خود پیش ببرین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.